سلام و درود، خیلی خوش اومدیم بچه ها به یه ویدیوی دیگه از لغات آیلتس از کتاب برنز. خب امروز میخوایم یک ریدینگ دیگه با هم بخونیم در مورد متروها، 3 تا از متروهای معروف و قدیمی تو 3 تا شهر بزرگ دنیا. 20 تا لغت طبق معمول یاد میگیریم. این فکر کنم ویدیوی 8م این پلیلیسته. تو هر کدوم 20 تا یاد گرفتیم. اگه اینو یاد بگیریم فکر کنم میشه تقریبا 160 تا دیگه، دقیقاً 160 تا لغت میشه و خیلی عالیه. پس اگه آماده اید یه لایکی بر جمال ویدیو بزنید و بریم شروع کنیم. Major subways of Europe. پاراگراف اول. Public transportation is an intrinsic part of every modern city. بچه‌ها هر شهر مدرنی باید public transportation داشته باشه. حمل و نقل عمومی یک بخش چیه برای هر شهر؟ یه بخش بیسیکه. یه بخش نچراله، یعنی طبیعی و بیسیک. به این میگیم intrinsic. Intrinsic یعنی basic or natural characteristic of something or of someone. مثلا مهربانی یک intrinsic characteristic منه. خب یا یه مثال براتون بخونم از اینجا بذارید. Mathematics is an intrinsic part of the school curriculum. خب تو برنامه درسی مدرسه ریاضیات، درس ریاضی یک بخش ذاتی و درونیه. یعنی دیگه ما رو میبرن مدرسه هم اول اون ریاضی یاد میدن، دیگه ردخور نداره. پس این معنی intrinsic. Many big cities have an underground rail system as their centerpiece. خیلی از شهرهای بزرگ یک سیستم ریلی یا راهن زیرزمینی دارن. Underground یعنی زیرزمینی. یک اسم مرکبه بچه. Under چسبیده به ground شده underground، زیرزمینی. به عنوان چی؟ به عنوان centerpiece. اجازه بدید من اینو نام کنید. centerpiece. این یک اسمه و به معنی رکن اصلی. گل سرسبد مثلا. میشه the main or most important feature. بهش میگیم centerpiece. پس این مهمترین ویژگی خیلی از شهرهای بزرگه. سیستم ریلی زیرزمینیشون خیلی مهمه، centerpieceشونه. 3 of the biggest and busiest underground rail systems in Europe are in London, Paris, and Moscow. The character of each city imprints its railways. خب 3 تا از بزرگترین و شلوغترین ریل های زیرزمینی، سیستم های همون مترو زیرزمینی توی اروپا توی این 3 تا شهر، لندن و پاریس و مسکو. حالا بعدش میگه the character of each city imprints its railways. یعنی چی؟ یعنی کاراکتر هر شهری اثر خودش رو روی راهنش گذاشته. یعنی انگار نقش بسته توی راهنش، اون اثر خودش رو داره، ایمپرینت کرده خودش رو. مثلا توی فرانسه که هنر خیلی رواج داره، راهنشون هم زیباست، به خاطر زیباییش مشهوره. خب پاراگراف دوم. The first of these subways was London's Underground, which opened in 1863. خب توی 3 تا اولیش راهن لندن بوده که 1863 باز شد، افتتاح شد. حالا چرا همچین چیزی رو افتتاح کردن؟ میگه by that time horses and pedestrians had so clogged the streets of London that city government ruled that no railroads could enter the city except underground. اینم دلیلش. میگه تا اون زمان اسب‌ها و پدسترین ها یعنی چی؟ عابران پیاده. شخصی که پیاده میره. A person who travels on foot. On foot. نمیگیم by foot ها. On foot یعنی پیاده. به این شخص میگیم پدسترین. عابر پیاده. خب این اسب‌ها و عابرین پیاده اینقدر خیابون‌ها رو کلاگ کرده بودن. Had so clogged the streets. یعنی چی به نظرتون؟ مشخصه. یعنی پر کرده بودن، مسدود کرده بودن. کلاگ بچه‌ها یعنی پر کردن تا حدی که موومنت رو دشوار کنی. To fill so much that it's difficult to move. میگیم کلاگ. خیلی چیزا ممکنه کلاگد بشن، یعنی مسدود بشن. خیابون ممکنه کلاگد بشه. مثلا ریزشش رو کو داشته باشیم، کلاگد بشه، مسدود بشه. راه آب حموم ممکنه بگیره، کلاگد بشه. لوله ممکنه کلاگد بشه. اوکی؟ حالا اینجا خیابون توسط اسب‌ها و عابرین پیاده
کلاک شده بود. بعد دیگه گاورمنت لندن گفت که آقا هیچکی دیگه دستور رو رول کرد که هیچ راهنی بجز زیرزمینی نمیتونه وارد شهر بشه. همینجوریش دردسر داریم، شلوغه. اوکی، حالا اومدن راهن رو بسازن. The method used for laying the first underground track is called cut and cover, meaning the streets were dug up, the track was laid, and a tunnel was built, and then everything was buried. اوکی، متد ساخت این ریلوی زیرزمینی توی شهر لندن در واقع اسمش cut and cover بود. cut and cover یعنی ببر و حالا پوشش بده. چه کار کردن؟ یعنی خیابون ها داگاب شد، یعنی کنده شد، حفاری شد. excavation انجام شد. excavation یعنی حفاری. The track was laid یعنی اون ریل یا مسیر عبوری گذاشته شد. laid شد یعنی در واقع خوابونده شد اونجایی که بریده بودن و حفاری کرده بودن گذاشته شد. A tunnel was built یک تونلی ساخته شد. And then everything was buried و همه چی اونجا دفن شد. یعنی دیگه اومدن دفنش کردن و بعد بالاش دوباره شهر راه افتاد. اوکی، میگه although the method was disruptive, it worked. اگرچه این روش cut and cover که می اومدن میکندن بعد ریل رو میذاشتن بعد دوباره پوشش میدادن، تونل هم قبلش میذاشتن، disruptive بود این روش. یعنی چی؟ یعنی مخل بود. خب توی کار مثلا شهروندا اختلال ایجاد میکرد که خیابونا ممکنه مسدود بشه یا سخت بشه عبور و مرور. چیزی که disruptive یعنی برای یک اکتیویتی دیگه تداخل ایجاد میکنه، به این میگیم disruptive. فعلش میشه disrupt، مزاحم شدن، تداخل کردن، مداخله کردن. حالا میگه steam engines یعنی موتورهای بخار که توی قطارها استفاده میشد اون موقع، chugged under London یعنی همونجور که رد میشدن یه صدای ایجاد میکردن. releasing steam through vents along the city streets. خب اول توضیح بدم vent چیه؟ بچه vent به خروجی بخار و هوا و دود گفته میشه. اونجا مثلا زیر زمین که ریل رو درست میکردن یه سری ونت ها اون بالا بود که وصل میشد به سطح زمین و این بخار از این موتورهای بخار میومد توی سطح زمین خارج میشد. حالا میگه این قطارها که رد میشدن ریلیس میکردن. یعنی چی؟ منتشر میکردن، رها میکردن. استیم رو، بخار رو از طریق اون ونت هایی که گفتم محل خروج بخاره در طول خیابونای شهر اینو پخش میکردن. پس ریلیس یعنی رها کردن، ونت هم یعنی خروجی بخار و دود و همون هوا. In its initial day of operation, the London Underground carried 30,000 passengers. توی اولین روز فعالیتش، operation یعنی فعالیت، شروع به کار کردن. operation فعلش میشه operate. operate هم یک دستگاه میتونه operate کنه یعنی فعالیت کنه، هم یک شخص میتونه یک چیزی رو operate کنه. مثلا بیاد یه دستگاهی رو راه بندازه باعث بشه که اون دستگاه شروع به کار کنه. اون فعل میگیم operate. به شخصی که اون کار رو انجام میده میگیم operator. خب توی اولین روز فعالیتش 30,000 مسافر رو جابجا کرد. اوکی، بریم پاراگراف بعدی. This cut and cover method caused massive disruptions in the city and required the destruction of the structures above the tunnel. خب این متد cut and cover که گفتیم میکنن، میذارن، بعد دوباره پوشش میدن، خیلی disruptive بود و باعث disruption شدید شد. disruption اسمشه بچه، یعنی تداخل. باعث تداخل شدید در شهر شد و چی نیاز داشت؟ destruction ساختارهای بالای تونل رو نیاز داشت. یعنی اول باید اونجا رو خراب میکردن تا این تونل رو بسازن دیگه. نابود کردن و خراب کردن. The act of ruining something میشه destruction. فعل destroy رو بلدید دیگه، یعنی نابود کردن، خراب کردن، از بین بردن. میشه این اسمشه destruction. صفتش میشه destructive. اوکی؟ یعنی خراب کننده. A better means of expanding the original underground was needed and builders did not have to look far to find it. میخواستن اینو expand کنن یعنی بزرگترش بکنن. بچه expand میشه to make bigger. میگه یک روش بهتر یا یک وسیله بهتر برای
expand کردن، یعنی توسعه دادن، گسترش دادن، بزرگ کردن متروی اوریجینال نیاز بود. And builders did not have to look far to find it. و اون سازنده ها نمیخواست خیلی دور دنبالش بگردن. In 1825, a pedestrian tunnel was built under the Thames River. The construction، برعکس destruction میشه construction، یعنی ساختن، اون میشه خراب کردن. The construction، ساختن این تونل، the first underwater tunnel ever built، اولین تونل زیر آبی کل اون تاریخ تا اون زمان، was made possible by engineer Mark Brunel، ممکن شد توسط مهندس مارک برونل، اون این رو در واقع اختراع کرد، ساخت. He had devised a way of supporting the tunnel while the workers dug, called the Brunel shield. خب این آقای برونل اومد یک شیلد یا یک محافظ درست کرد. بچه شیلد میشه محافظ، یک محافظ درست کرد که از کارگرها وقتی دارن حالا تونل رو میکنن ساپورتشون کنه، محافظت کنه ازشون، ساپورت کنه. While the workers dug، وقتی که دیگ میکردن و در واقع حفاری میکردن. Two young engineers improved the Brunel shield for use in expanding the London Underground. حالا دو تا مهندس جوونم این محافظ برونل رو اومدن ارتقا دادن، بهترش کردن که واسه متروی لندن ازش استفاده کنه. The new Harlow Great Head که مال همین دو تا مهندس جوونه، shield اسمش هم گذاشتن Harlow Great Head shield. Carved a circular tube more than 7 feet in diameter, which is why the London Underground is called the Tube. اینا اومدن از یک شیلد دایره‌ای استفاده کردن که توی اون مترو رد میشه و به خاطر همین به متروی لندن میگن the tube، یعنی لوله. 7 فیت هم قطرش بود. diameter میشه قطر. خب بریم ادامهش. By then the tunnels could be deeper than the original ones because electric train engines had become available. و قبلا که استیم انجین داشتن قطارها، یعنی با بخار کار میکردن، باید نزدیک سطح زمین میبودن که بخار رو رها کنن به سطح زمین. ولی اینجا electric train engines اومد تو کار، یعنی دیگه موتورها برقی شدن و دیگه نیازی نبود به سطح زمین نزدیک باشه. They could be deeper. اوکی؟ میگه تونل ها میتونستن عمیق‌تر باشن نسبت به اون اولیا به خاطر وجود electric train engine ها. These trains did not have to be close to the surface to release steam. همین چیزی که گفتم. میگه نیازی نبود به سطح زمین نزدیک باشن. بچه the surface یعنی سطح. The outer part of something. کتاب گفته the outer part or top of something. یا بالای چیزی رو میگیم its surface. The shield could be used to dig deeper tunnels without destroying the surface structures above them. خب شیلد میتونست استفاده بشه تا تونل های عمیق‌تری رو در واقع حفاری کنن بدون از بین بردن ساختار سطح بالای اونها. اوکی. منطقی. خب حالا بریم سراغ پاریس. اون قبلی ها مال لندن بود. Paris started designing an underground rail service to rival London's. حالا پاریس هم شروع کرد به طراحی یک سرویس ریلی زیرزمینی که چیکار کنه؟ To rival London's، که با مال لندن رقابت کنه. rival اینجا به صورت فعل استفاده شد. رقابت کردن. خود رقیب هم میشه گفت rival به صورت اسم. He's my rival. اون رقیب منه. یا اسم دیگه که میتونیم استفاده کنیم رقابته، میشه rivalry. یه R و Y بذارید تهش میشه rivalry، رقابت. The first part of its system was not opened until the Words Fair and Olympics were held in that city in 1900. توی 1900 یک حالا Words Fair and Olympics برگزار شد داخل شهر پاریس و قسمت اول این ریل سیستم تا اون موقع باز و افتتاح نشده بود. گذاشتن اول این برگزار بشه، این World's Fair and Olympics. The Paris metro is shorter than London's, but it carries more passengers every day. Second in Europe, only to Moscow. میگه متروی پاریس کوتاه‌تر از متروی لندنه ولی
کری میکنه پسنجرهای بیشتری رو. کری یعنی حمل کردن. مسافرهای بیشتری رو هر روز حمل میکنه. توی اروپا دومه نسبت به مسکو. Whereas London's underground is known for its engineering, Paris metro is known for its beauty. میگه در حالی که whereas متروی لندن واسه مهندسیش معروفه، متروی پاریس واسه زیباییش معروفه. To be known for something یعنی معروف با چی برای چیزی. The stations and entrances are examples of Art Nouveau architecture, and they are decorated with mosaics, sculptures, paintings, and innovative doors and walls. میگه ایستگاه‌ها و ورودی‌ها مثال‌هایی از معماری آرت نوو هستن. آرت نوو حالا من دقیق نمیدونم ولی یک نوع معماری فرانسویه که از گیاهان و شکل‌های موجدار و این سینوسی استفاده میکنه. چیزی که سرچ کردم اینجوری. آرکیتکچر یعنی معماری. آرکیتکت معمار. آرکیتکچرال صفتشه. And they are decorated و این حالا استیشن ها و ورودی ها، این ایستگاه ها و ورودی ها decorate شدن یعنی زیبا شدن، تزیین شدن. فعلش بچه ها میشه decorate و حالت اسمش میشه decoration، تزیین. با چی؟ با موزاییک ها، مجسمه ها، sculptures، نقاشی و درها و دیوارهای اینوویتیو. بچه اینوویتیو یادتونه تو درس توی فکر کنم ریدینگ قبلی بود، میشه نوآورانه. innovation یعنی نوآوری. innovator یعنی نوآور، شخص نوآور. Okay? The Moscow Metro opened in 1935. حالا مال مسکو توی 1935 باز شد. It was based on the design of the London Tube, except much of the track is above the ground. بر اساس it was based on یعنی بر اساس یک چیزی بود ساخته شده بود. مثلا بر اساس طراحی مترو لندن ساخته شده بود ولی اون زیر زمین بود، حالا زیر آب بود. ولی این یکی گفته except much of the track is above ground، بالای سطح زمین. When Stalin came to power, he used the stations as showcases of Russian art, culture and engineering. وقتی استالین اومد به قدرت رسید، از این ایستگاه‌ها به عنوان مظهر یا مثلا ویترین هنر روسی، فرهنگشون و حالا مهندسیشون استفاده کرد. بچه شوکیس یه ستینگی برای نمایش، محل نمایش. A setting in which to present something. ما میتونیم بهش بگیم ویترین، نمایشگاه، ابزار یا چیزی که باعث میشه یه چیزی رو به نمایش بذاریم. حالا این از ایستگاه‌های مترو از showcases of Russian art استفاده کرد، به عنوان ابزاری برای نمایش هنر و فرهنگ و مهندسی روسی استفاده کرد. پس showcase میشه setting in which to present something. اسمه. The underground Moscow stations are filled with statuary, painting and mosaics. Underground railways are not only for transportation. میگه فقط این متروها واسه حمل و نقل نیستن. خب دیگه چه استفاده دارن یا داشتن؟ During World War II, all three underground systems were utilized as bomb shelters for the populace. آها، این استفادهشون این بود. توی جنگ جهانی دوم همه این سه تا ریل سیستم هایی که گفتیم به عنوان پناهگاه بمب برای عموم مردم، برای عوام، پاپولیس میشه عوام، استفاده میشد. بچه utilize یعنی use. Were utilized یعنی were used as bomb shelters for the populace. The Moscow subway was even used as a military headquarters. حالا متروی مسکو حتی به عنوان مرکز فرماندهی ارتش هم استفاده میشد. Headquarters یعنی مرکز فرماندهی ارتش. کتاب گفته Central Office for a Military Commander. مرکز فرماندهی که اون فرمانده توش حالا هست. خب دیگه چه استفاده داشتن؟ Stores and malls have sprung up by stations. Something that is especially convenient in cold climates. مغازه ها و پاساژ ها در کنار ایستگاه ها چی شدن؟ They have sprung up یعنی پدیدار شدن. Appeared ظاهر شدن. Spring up بچه یعنی to appear ظاهر شدن، ایجاد شدن.
چیزی که به خصوص توی آب و هوای سرد، توی اقلیم سرد کار رو راحت میکنه. درسته دیگه، باعث میشه مردم خیلی تو هوای سرد نباشن، خریدشون رو بکنن سریع بیان تو مترو یا برعکس. اوکی. All three systems are continuing to expand. همه این سیستمایی که ذکر کردیم دارن به توسعهشون ادامه میدن. Expand یعنی توسعه، بزرگ شدن. To make bigger. Providing service to more riders in more distance locales. This is all part of an effort to decrease greenhouse gases emitted from personal vehicles. خب این متروهایی که ساخته شد میگه همش بخشی از تلاشی بوده که برای کاهش گازهای گلخانه‌ای که از وسایل نقلیه شخصی امیت میشه، یعنی همون ریلیس میشه، خارج میشه، بوده. بخشی از این تلاش ها بوده. پس چیز خوبیه. خیلی خوب. اینم از متنی بود که بچه با هم خوندیم. مرسی که تا اینجا گوش کردین. میتونید الان برید تمرینات ورد فرم و بقیهش رو حل بکنید، تمرینات وکابولریش رو حل کنید که بیشتر به اینا مسلط بشین. یاد بگیرین حالتهای اسم و فعل و صفت و قید هر کدوم رو تمرین کنید. یه بخشی از یادگیری اون لغت هست بچه، باید حتما تمرین بشه. خب من الان یه تکلیف به شما بگم که توی کامنت ها واسم بنویسید لطفاً. اوکی. خب یکی از چیزایی که ما گفتیم disruptive بود، یعنی چیزی که یک ویژگی تداخل ایجاد کردن بود، مخل. اسمش میشه disruption، تداخل. فعلش میشه disrupt، مزاحم شدن، interrupt کردن، و صفتش هم که disruptive بود. حالا شما اینو به من بگید که کدومی که از این سه تا رو باید تو این جمله توی جای خالی بذارم. Building a subway system can cause a lot of نقطه چین to traffic on the streets. یه بار دیگه میخونم. Building a subway system can cause a lot of to traffic on the streets. میتونه باعث چی بشه؟ یکی از اینا. Disruptive، disrupt یا disruption. کدومی که از اینا بشه بچه‌ها تو کامنت ها همین الان واسم بنویسید. منتظر جواب‌های غلطتون نشوکم. درستتون هستم. میبینم تو ویدیو بعدی. لایک و کامنت یادتون نره. فعلا خدا نگهدار.